این کیفیت صدای من قبل از این تکنیک هست و این کیفیت صدای من بعد از این تکنیک هست. پس برو بریم این تکنیک رو تو پریمیر نشونت بدم. اول از همه بریم تو بخش ویندو و اسنشیال ساوند رو روشن کنید. بعد صداتون رو هایلایت کنید. بریم تو قسمت دایالوگ از اسنشیال ساوند. بریم تو لاودنس، اتومش رو بزنید. بعد بریم توی کلاریتی، EQ رو روشن کنید. اینو بزنید رو پادکست وایس و اینو بذارید 7. بعد این هنس اسپیچ رو روشن کنید و اینو بزنید روی میل. بعد برین تو افکتس، دینویز رو سرچ کنید، بندازیدش رو صداتون. برین تو افکت کنترلز، این فلش قسمت دینویز باز کنید، اماونت و اینو تا 50% بالا ببرید. بعد میکاپ کی رو باز کنید و اینو تا 5 بالا ببرید. حالا فرق کیفیت صدا رو با هم ببینید. این کیفیت صدای من قبل از این تکنیک هست و این کیفیت صدای من بعد از این تکنیک هست.